نتونستم اونجا بزنم دستم هم بریدم تنها کاری که تو دنیا نمیتونم انجام بدم اینجا رفتم فیلم تنها کاری که چی؟ تو دنیا نمیتونم انجامش بدم همینا؟ همین بخوام جا بزنم نگاه بکنم دیگه در کار دنیا دیگه هیچ کاری نمونده باشه انجام نداده باشه همه رو انجام بده حالا تانک می‌ریزه یا نه من تانک نمی‌ریزم روندی؟ البته ما یه سری کوچیک بودیم تان داشتیم نه من اصلا تو شلمچه دیدم خیلی واسه عجیب غریب مثلا چجوری حرکت می‌کنه بعدا که رفتیم سوریه اونجا بود البته نه زیاده اونگو بگی بجنگه نه هر این که مثلا آمادهش باشه خاکریز خاک درست تپه درست میکنن آره ببری اونجا مستقیم میام اونجا که آره دیگه بعد روش دوباره کیسه شن میذارن اینو توپ عمل کنه یه حرکت کنه خیلی باحال یه مکانیزمی داره اصلا خیلی باحال زنجیراش مثلا چپیه رو فقط بکشید ماشین به راست میره کدش میره به راست راست فقط بکشید میره به چپ ولی قدرت رو باید کم و زیاد کنید که مثلا تان بتونید این داخلش ولی اینقدر ترسناکه شبه هستن اصلا هر آن فکر میکنه که یه چیزی میخواد منفجر بشه میترسید کسی که جای بسته به ترسه این خیلی بده رکابش فقط رکاب اون طرف رکابش شو زدم ماشین گرفتن میرم یه صفرشویی ها حتما انشالله با مواد نانو و بابا و همه چی آب بیارم
Volvo me lo rabia.